دل که پریشان شود از ناله بلبل در دامنش آویز که با وی خبری هست. ما را گلی از روی تو چیدن نگذارند، چیدن چه خیالی است که دیدن نگذارند. صد شربت نوشین ز لبت خسته دلان را نزدیک لب آرند و چشیدن نگذارند. گفتم شنود مژده دشنام تو گوشم، آن نیز شنیدم که شنیدن نگذارند.
ما و دل سودا زده ما و دل سودا زده سرمست الستی برگشته ز میخانه برگشته ز میخانه دعا شفته مستی برگشته ز میخانه دعا شفته مستی با عشق تو دیوانه و با جام تو سرمست با عشق تو دیوانه و با جام تو سرمست چون نیست شدی چون نیست شدیم از همه
توستی. گردان که فقیر در شاهی، گردان که فقیر در شاهی، ورزان که خرابی، ورزان که خرابی از آن ساغر و دستی. ای ساقی مستان
صفا رتل دمانه مخمور به گل را مخمور به گل را که ما مست الستی ای ساقی مستان به صفا رتل دمانه مخمور به گلدان مخمور به گلدان که ما مست الستی جانا دلم من خراباتیم و باده پرست، من خراباتیم و باده پرست، در خرابات مغان واله و مست. میکشندم چو سبو دوش به دوش، میکشندم چو سبو دوش به دوش، میبرندم چو قدح دست به دست. میکشندم چو سبو دوش به دوش، میبرندم چو قدح دست به دست.
پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد. شاخ گلی که نثار شد شماره 114 بود که با همکاری آقایان محجوبی، اکبر گلپایگانی و حبیب الله بدیعی تنظیم یافته. اشعار به ترتیب از عرفی شیرازی، کمال خوجند، صفای اصفهانی، سلمان ساوجی. آهنگ همایون از آقای روح الله خالقی، آواز در مایه شوشتری، گوینده روشنک.